چای و سمبوسه. کی باور میکنه بریتانیایی باشی؟ انقدر بدبخت. یعنی چی؟ مگه بریتانیایی یا نمیتونن شانس بد داشته باشن؟ تا الان کسی همچین چیزی ندیده. همه دنیا که دست اوناست. هر سعودی یه سقوطی داره. پس تو میگی یه روز تو میتونی صعود کنی یا عموت میخوره زمین سقوط میکنه. من بی صبرانه منتظر اون روز هستم. انتقام این روزاتو بگیر. من همچین آرزویی ندارم. عجب. و این زندگی همینو میخواستی؟ نه. حاله من واقعا معذرت میخوام. حالا من نمیخواستم ناراحتت کنم. من واقعا معذرت میخوام از اینکه دلتو شکستم. منو ببخش حاله. منو ببخش. واقعا متاسفم. چی شده؟ امروز دوستت بازم غمگینه. دوست بیچاره من که غمگین نیست. من قبول ندارم. توی زندگی آدم بالاخره یه خوشحالی هست. درست نمیگم؟ من میرم خونه. چای تو بخور بعد برو. نه دیرم بشه با سنمو 100 تا تیکه بارم میکنه. بذار برم. دیروز نمیدونی چند تا حرف و طعنه ازشون شنیدم. من نمیذارم بدون خوردن چای تا از اینجا بری. لطفاً چای تو بخور. تو چی شد؟ همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.